در زیارت سرداب مقدس، زیارت امام زمان علیه السلام تو مفاتیح، که اونایی که مشرف شدید سامرا، تو سرداب مقدس امام زمان علیه السلام این زیارتنامه اونجا وارد شده. البته اگه کسی جای دیگه هم از دور هم بخونه فضیلت داره. تو این زیارت امام زمان یه جمله داره، این جمله رو دقت بفرمایید. در وصف امام زمان: المنتهى الیه مواریث الانبیا و الموجود لدیه آثار الاسفیا. امام زمان کسی است که منتهی میشه بهش، ختم میشه بهش. المنتهى الیه مواریث الانبیا، میراث انبیا به اون منتهی میشه، همه به اون میرسه. و الموجود لدیه آثار الاسفیا، آثار همه خوبان و برگزیدگان خدا تو این هست. یعنی تمام خصوصیات باطنی و ظاهری انبیاء گذشته پیش امام زمانه. تمام خصوصیات باطنی، صفات انبیاء گذشته، صبر ایوب، مثلا اون ابهت حضرت موسی، اون جمال حضرت عیسی، مهربانی حضرت عیسی، اون کمالات پیغمبر. به قول یکی از مراجع بزرگوار تقلید، امام زمان تشبیهاً مثل یه شیشه عطریه که عصاره همه گلهای قبل تو این شیشه عطر جمعه. خب تا اینجاش روشنه که طبیعیه حضرت ولیعصر علیه السلام که انسان کامله، صفات باطنی انبیا و خوبان گذشته درش جمعه. تا اینجاش تا حدی برای ما مفهومش روشن. اما نه فقط خصوصیات باطنی انبیا گذشته، صفات انبیا، بلکه اون مواریث و اون یادگارهای نبوت و ابزار معجزه های انبیاء گذشته هم پیش امام زمانه. انگشتر سلیمان، پیراهن یوسف که انداختن رو صورت پدرش یعقوب شفا پیدا کرد که تو قرآن اومده، عصای موسی که بر آب زد و شکافته شد، زره پیغمبر، شمشیر پیغمبر، پرچم پیغمبر. یعنی تمام اون ابزارهای انبیاء گذشته و مواریث ظاهریشون هم پیش امام زمان علیه السلام وجود داره. یعنی دست به دست به ائمه گشته تا الان پیش هست ولی هسته. هر امامی از امامان قبلی پیشش بوده، دست به دست گشته تا پیش امام زمان. تو زیارت جامعه کبیره هم این رو خوندید: و میراث النبوت عندکم، مواریث انبیا پیش شماست. خب من اینو گفتم برای چی گفتم؟ برای یه سوال این که خصوصیات و صفات باطنی انبیاء گذشته تو امام زمانه، این روشنه، چون وجود کامل همه خصوصیات و صفات خوب انبیاء گذشته توشه. اما برای چی ابزارهای معجزات انبیاء گذشته؟ چرا انگشتر سلیمان؟ چرا عصای موسی؟ چرا پیراهن یوسف؟ چرا این ابزارهای معجزات انبیاء گذشته پیش امام زمانه؟ فقط یادگاری نگه داشته اینا رو؟ فقط به عنوان یادگاری نگه داشته یا نه؟ یک فلسفه و سر دیگری داره. شاید این که ابزارهای انبیاء گذشته پیش امام زمان علیه السلام هست، دلیلش اینه که حضرت وقتی تشریف میارن به قدری کفر و شرک و نفاق و حملات شیطان به قدری زیاده و پیچ در پیچه که امام زمان برای برخورد با این شرک و نفاق و کفر پیچ در پیچ و تو در تو باید از تمام ابزارهای انبیاء گذشته بهره ببره. از تمام ابزارهای انبیاء گذشته بهره ببره. یعنی گویی فریب‌ها و ترفندهایی که شیطان در زمان هر پیغمبری به کار می‌برده یکجا در آخرالزمان جمعه، که امام زمان برای برخورد با اون فریب‌ها از همه ابزارهای انبیاء گذشته باید بهره مند بشه. و حالا شما ببینید آخرالزمان دوران سختیش به چقدر زیاده، پیچیدگی شرک و کفر و نفاق و حملات دستگاه ابلیس ببینید چقدر زیاد هستش که حضرت از تمام ابزارهای انبیاء گذشته یک جا باید بهره مند بشه، استفاده کن. از این جهت هستش که این دوران بسیار سخت و سنگینی هست.